خوشمزه تر از این کباب تابه‌ای تا حالا نخوردم. سلام، به کانال ما خوش اومدین. امروزم آشپزی با مجتبی‌تونیم. لطفاً تا آخر ویدیو باشین، از این دستور پخت لذت ببرین. سلام، خوش اومدین. 3 تا پیاز نسبتاً بزرگ رو رنده میکنیم. دوستان از کدوم شهر کشور ما رو دنبال میکنین؟ لطفاً در کامنت ها برامون بنویسید. این قضیه نکته خیلی جالب داره، پس با ما همراه باشید تا بهتون بگم. حالا آب پیازامون رو با این روش میگیریم. نیم کیلو گوشت چرخ کرده داریم. پیازامون رو بهش اضافه میکنیم. حالا میریم سراغ ادویه ها. نمک میزنیم. حالا فلفل سیاه، و 1 قاشق چایخوری زردچوبه. فلفل قرمز هم اضافه میکنیم. حالا 1 قاشق غذاخوری زعفرون. من از عذاره زعفرون استفاده کردم که واقعا عالیه. حالا گوشتمون رو خوب ورز میدیم. این کباب تابه‌ای واقعاً عالیه. حتما امتحانش کنید. ورز دادن گوشت خیلی مهمه چون باعث میشه گوشتمون وا نره. حالا نیم ساعت میذاریم داخل یخچال تا استراحت کنه. حالا بعد نیم ساعت از یخچال در میاریم و میریم سراغ درست کردن کبابمون. اول کبابمون رو به این صورت کف دست پهن میکنیم و توی ماهیتابه خالی میچینیم. من وقتی از یخچال درش آوردم 1 بار دیگه ورزش دادم. دوستان لطفاً از ما حمایت کنید. خوشحال میشیم کانال ما رو به دوستاتون معرفی کنید. حالا میریم روی گاز. حالا با شعله ملایم زیر ماهیتابه رو روشن میکنیم و 1 نصف استکان آب میریزیم داخلش. خوب توجه کنید، این نصف استکان آب خیلی مهمه چون باعث میشه گوشتمون بخارپز بشه. با این روش گوشت کبابمون خیلی نرم و خوشمزه میشه. الان یکم جا باز شد. کبابمون رو برمیگردونیم و تو قسمت‌های خالی تاومون بقیه کبابا رو همون جوری اضافه میکنیم. لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگ اعلان ها رو فعال کنید. خوشحال میشیم با لایکاتون از ما حمایت کنید. درشو میبندیم تا خوب بپزه. فقط باید حرارتش خیلی ملایم باشه. خب چند تا دونه گوجه فرنگی داریم که حلقه‌ای خرد میکنیم. دوستان از کدوم شهر کشور ما رو دنبال میکنید؟ لطفاً در کامنت ها برامون بنویسید. یه سر به کبابامون میزنیم. حالا برمیگردونیمشون تا اون طرفشون هم بپزه. میبینید چه روغنی انداخته؟ من اصلا بهش روغن نزدم. این روغن مال چربی خود گوشته. داخل تاوه روغن میریزیم. گوجه هامونو میریزیم. دربشو میذاریم تا خوب
بخار پرت بشه. حالا برش میگردیم. بحثم چقدر خوب شده. بذاریم طرف دیگه‌ش هم بپزه. خب ببینیم کبابمون چی شده. عالی شده. از تابه در میاریم. نکته مهم این غذا اینه که ما اصلا به کبابمون روغن نزدیم. و تمام شد. ببینید چقدر خوب مغز پخت شده. راستی همینجوری که دارین لذت میبرین لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگ اعلان ها رو فعال کنید. ممنونم. حتما امتحانش کنید. نوش جونتون.